چگونه جرأت آسیب پذیر بودن میتونه نحوه زندگی، عشق ورزی، تربیت فرزندان و هدایت دیگران رو در ما متحول کنه. نویسنده برنی براون. کتاب جرأت بسیار به ما نشون میده که پذیرش آسیب پذیری و خطاهامون در برقراری روابط اجتماعی با دیگران چگونه به ما کمک میکنه. نویسنده از طریق توضیح دلایل ریشه‌دار ما برای خجالت کشیدن و نشون دادن نحوه پذیرش آسیب پذیری در خودمون ما رو برای داشتن یک زندگی شخصی و حرفه‌ای بهتر و ایجاد تحولی بنیادین در جامعه خجالت زده‌ای که بر اساس گفته‌های نویسنده باید فرهنگ آسیب پذیری جدیدی رو در خودش ایجاد کنه، هدایت میکنه. پس اگر شما هم میخواهید به جای فرار کردن از چالش‌ها با جرأت زندگی کنید، میخواهید یاد بگیرید که چگونه روابط معناداری با دیگران و با خودتون برقرار کنید و یا میخواهید فرزندان خودتون رو به گونه‌ای تربیت کنید که در بزرگسالی به ارزش ذاتی خودشون آگاه باشند، به شما پیشنهاد میکنیم که به این خلاصه کتاب گوش بسپارید. درباره نویسنده برنی براون استاد برجسته دانشگاه هوستون در زمینه مددکاری اجتماعی بوده و بیش از 10 دهه به تحقیق بر روی مبحث شرمساری و آسیب پذیری پرداخته. از جمله آثار قبلی اون میشه به کتاب‌های محبت کامل نبودن و زندگی تاب‌آورانه که در سال 2010 و 2007 به چاپ رسیده اشاره کرد. میکرو شماره 1. همه ما در برهه‌ای از زندگی احساس شرمساری کردیم. گاهی به این خاطر که والدینمون به خاطر انجام کاری اشتباه سرزنشمون کردن و گاهی هم به این دلیل که رئیسمون به خاطر اشتباهی که مرتکب شدیم در جمع همکارانمون بر سر ما فریاد کشیده. درسته که احساس شرمساری و خجالت بخش مهم و ذاتی زندگی هر انسانه، اما آیا میدونستید که شرمندگی به شدت آسیب رسونه و اجازه نمیده با ظرفیت کامل خودتون زندگی کنیم؟ در این کتاب می‌آموزید که شرمندگی چیه و از کجا ناشی میشه. کشف میکنید که شرمندگی در ما احساس بی‌ارزش بودن ایجاد میکنه و چقدر در فرهنگ ما رواج داره. همچنین درمان حس شرمندگی رو کشف میکنید. پذیرش آسیب پذیری به معنای پذیرش شکست و نقاط ضعف خود و به شما کمک میکنه تا در برابر شرمندگی تاب بیارید و با داشته‌های خودتون شادتر زندگی کنید. اگر بتونید فرهنگ آسیب پذیری رو در محیط کار، مدرسه یا خونه خودتون ایجاد کنید، از حس شرمندگی رها میشید و در نتیجه خانواده و جامعه‌ای خلاق‌تر، سالمتر و مشارکت پذیرتر خواهید داشت. در این میکرولرن به چنین پرسش‌هایی پاسخ داده میشه: حس شرمندگی چگونه عمل میکنه؟ آسیب پذیری چیه و چرا به عنوان راه حل احساس شرمساری پیشنهاد میشه؟ چگونه از حس شرمساری به پذیرش آسیب پذیری تغییر موضع بدیم؟ چطور ممکنه که فرهنگ پذیرش آسیب پذیری در محیط کار، مدرسه و خانواده به نفع ما تموم شه؟ احساس شرم یعنی ترس از دست دادن روابط اجتماعی. این احساس تنها مختص انسان بوده و آسیب رسانه. همه ما حس شرمندگی رو تجربه کردیم و میدونیم که در اثر نگرانی از فکری که دیگران درباره ما دارن ایجاد میشه. اما برای درک حقیقی نحوه عملکرد حس شرمندگی باید به نیاز ابتدایی انسان برای برقراری روابط، عشق ورزی و داشتن حس تعلق خاطر توجه کنیم. ما به عنوان حیوانات اجتماعی در جستجوی ارتباط با دیگران هستیم و تعلق داشتن به یک گروه
همیشه برای بقای ما حیاتی بوده. مثلا در دوران پارین سنگی اعضای گروه برای محافظت از یکدیگر به هر متجاوزی حمله می‌کردند. این نیاز به قدری قویه که عدم ارتباط با دیگران باعث ایجاد درد و ناراحتی‌های جسمی میشه و علم عصب شناسی هم نشون داده که این درد توسط شیمی مغز ما تقویت میشه. بنابراین پشت پرده احساس شرمندگی چه چیزی قرار داره؟ یک باور به این که ما ارزش عشق ورزیدن، ارتباط داشتن و تعلق خاطری که برای زنده موندن به اون نیازمندیم رو نداریم. اگر چنین حسی داشته باشم، هر کاری که انجام میدیم و به هر دستاوردی که در زندگی برسیم، نیاز اولیه‌مون ارضا نخواهد شد. برای مثال میتونیم احساس شرمندگی و ارزش وجودی پایین رو در لحظاتی ببینیم که چیزی رو خلق کردیم و میخوایم اون رو به دیگران نشون بدیم. مثلا نقاشی کشیدیم یا مقاله‌ای نوشتیم اما نمیتونیم این کار رو با دیگران در میون بذاریم. چرا؟ چون معمولاً احساس ارزشمندی فردیمون رو به واکنش‌های دیگران نسبت به خودمون مرتبط میکنیم. شکی نیست که حس شرمساری به ما آسیب میزنه. احساس شرم مانع تلاش شده و باعث میشه با دیگران قطع ارتباط کنیم. حس شرمندگی اجازه نمیده خودمون رو نشون بدیم. حال چه با ارائه کار خود، ابراز احساسات یا امتحان کردن فعالیتی جدید. اما اگر ما از ارزش بیپایان خودمون آگاه باشیم، اونگاه به هنگام شکار موقعیت‌ها از خود جرأت و رشادت نشون میدیم. براون در تحقیق خودش کشف کرده که حس شرمندگی توانایی ما در باور به این که میتونیم خودمون رو ارتقا و بهبود بدیم تضعیف میکنه. محققان دیگر نیز دریافتند که حس شرم تنها منجر به رفتارهای منفی و مخرب میشه. در واقع حس شرمندگی هیچ تأثیر مثبتی نداره. بنابراین با اینکه انسان‌ها تنها موجوداتی هستند که هر از گاهی احساس شرمندگی می‌کنند، پذیرش رفتارهای مربوط به شرم در جامعه ما نگران کننده است. میکرو شماره 2. احساس شرم به جزئی از فرهنگ کنونی ما تبدیل شده و ترس از بی‌ارزش بودن و کافی نبودن یا به اندازه کافی نداشتن رو ترویج می‌کنه. ما در دنیایی که شبکه‌های اجتماعی به همه جای اون نفوذ کردن، مرتباً خود و زندگیمون رو در معرض نمایش عموم میذاریم. تصاویر مربوط به تعطیلات آخر هفته‌مون، تعداد دوستانی که داریم یا دستاوردهای حرفه‌ایمون رو با دیگران به اشتراک میذاریم تا ببینن و به ما حسادت کنن. چنین حسادتی منجر به احساس کمبودی میشه که همه ما گاهی اون رو تجربه کردیم. مثلا به هنگام گوش دادن به داستان ماجراجویی‌های هیجان انگیز دوستامون یا زل زدن به چیزهایی که هیچگاه قادر به خریدشون نیستیم حسرت خوردیم. در عصر جدید ما همیشه میترسیم که به اندازه کافی نداشته باشیم یا کافی نباشیم و خودمون هم به صورت ناآگاهانه فرهنگ ناکافی بودن رو ترویج میکنیم. حوادث دردناک اخیر از جمله حادثه 11 سپتامبر، عملیات خشونت آمیز تروریستی و فجایع طبیعی در شکلگیری فرهنگ ناکافی بودن تأثیر بسزایی گذاشته و اثرات اون نه تنها در جوامع بزرگتر بلکه در خانواده‌ها، محل کار و مدارسمون نیز قابل مشاهده است. یعنی به جای اینکه با پردازش و تحلیل حادثه پیش اومده بر درد و رنج روحی خودمون غلبه کنیم و آسیب پذیری خودمون رو بپذیریم، سعی می‌کنیم با به دست آوردن چیزهای بیشتر ترس رو در خودمون از بین ببریم. ریشه این رفتار باور غلطیه که میگه جمع کردن و تصاحب چیزهای مختلف یا ارتقا و توسعه بی‌امان خودمون میتونه از ما در برابر ناملایمات غیر قابل کنترل زندگی محافظت کنه. میکرو شماره 3. تفکر ناکافی بودن چرخه‌ای از مقایسه‌ها، شرمساری‌ها و قطع ارتباط‌ها رو ایجاد میکنه.
ممکنه خودمون رو با ستاره‌های هالیوود، مدل‌ها، میلیونرها و حتی با گذشته عاشقانه‌ای که داشتیم مقایسه کنیم. چنین قیاسی بر اساس استانداردهایی که نمیتونیم بر طبق اونها زندگی کنیم. مقایسه کردن آتش شرمساری رو شعله ور میکنه و باعث ایجاد ترس ناکافی بودن و ارزش نداشتن برای برقراری روابط انسانی در ما میشه. حس شرم باعث قطع ارتباط ما با دیگران میشه، به طوری که دیگه خودمون رو ارتقا نمیدیم، چون باور کردیم که هیچ وقت نمیتونیم به اندازه کافی خوب باشیم. بنابراین حس شرم و قطع ارتباط در جامعه ما رایج و آسیب رسونه. اما چطور میتونیم این مسیر مخرب رو ترک کنیم؟ در قسمت بعد درباره راههایی برای غلبه بر حس شرم از طریق پذیرش نقاط آسیب پذیر خود گفتگو میکنیم. میکرو شماره 4: آسیب پذیری ریشه تمامی احساسات آدمیه و نشانه ضعف انسان نیست. اگر نظر مردم درباره آسیب پذیری رو بپرسید، احتمالاً تعداد کمی از اونها نظری مثبت دارن. ما در دنیایی بزرگ شدیم که آسیب پذیر بودن رو با شکست و ناامیدی مساوی میکنه، در حالی که رسیدن به موفقیت و قدرت مهمتر از برقراری ارتباط با احساساتمون تلقی میشن. اما اگر حقیقتاً آسیب پذیری رو تحلیل کنیم، به نتایج کاملاً متفاوتی میرسیم. اول اینکه آسیب پذیری نه خوبه نه بد، بلکه آسیب پذیر بودن به این معناست که شما ظرفیت تجربه احساساتتون رو دارید. با اینکه ما آسیب پذیری رو با احساسات منفی از جمله ترس، اندوه یا ناراحتی مرتبط می‌کنیم، اما در واقع آسیب پذیری ریشه احساسات مثبت ما نیز هست. عشق، نشاط، همدلی و غیره همه از این احساس ناشی میشن. آسیب پذیری از نظر نویسنده این کتاب به معنای عدم قطعیت، ریسک و برونریزی احساسیه. مثلا شما نمیتونید هیچگاه مطمئن باشید که احساساتتون دو طرف است. بنابراین ریسک طرد شدن رو به جون میخرید. عشق نیز مانند هر احساس دیگری با خود آسیب پذیری به همراه داره. دومین مورد اینه که قرار دادن خود در معرض آسیب پذیری نشان قدرت و جرأته، نه ضعف و ناتوانی. اگر احساساتمون رو ابراز کنیم، یعنی خودمون رو آسیب پذیر کردیم. این کار همچنین به این معناست که جسارت به خرج دادیم. دوری کردن از احتمال شکست خوردن از ریسک کردن بسیار ساده تره. برای مثال نویسنده به شدت از صحبت کردن درباره تحقیق خودش در ملأ عام می‌ترسید و در نتیجه با پذیرش آسیب پذیری خودش به فردی جسور و نه ضعیف تبدیل شد. همه ما در زندگی خودمون نیازمند عشق و ارتباط هستیم. چیزی که باید درک کاملی نسبت به اون داشته باشیم اینه که چنین احساسات مثبتی ریشه در آسیب پذیری ما دارن. اگر بتونیم این حقیقت و آسیب پذیریمون رو بپذیریم، میتونیم از اون در زندگی شخصی و حرفه‌ایمون به نفع خودمون استفاده کنیم. میکرو شماره 5: به جای نادیده گرفتن آسیب پذیریتون، اون رو بپذیرید تا خود و روابطتون رو ارتقا بدید. آسیب پذیری به عنوان یک خصیصه منفی شناخته میشه، در حالی که ویژگی ضروری بشری و بخش لاینفکی از هویت ماست. پس چطور میتونیم به شکلی مثبت و سازنده با آسیب پذیری ذاتیمون کنار بیاییم؟ خیلی ساده است. باید اونو بپذیریم. پذیرفتن آسیب پذیری خود از نظر حرفه‌ای و اجتماعی باعث یادگیری و پرورش ما میشه. از نظر اجتماعی پذیرش آسیب پذیری ما رو قادر میسازه تا خالصانه احساساتمون رو تجربه کنیم، همدل باشیم و بتونیم با دیگران ارتباط برقرار کنیم. درست همونطور که دوست دارید دیگران با شما صادق و رو راست باشن، پذیرش آسیب پذیری و تمایل به اشتراک گذاری احساسات و افکار در شما هم به شکل مثبتی از طرف دیگران درک میشن.
لحظاتی که عمیقاً با دیگران احساس ارتباط می کنید همون لحظاتیه که سفره دل خودتون رو با اونها باز کرده و همدلی با اونها رو تجربه می کنید. به لحاظ پیشرفت حرفه‌ای اگر خطرپذیر باشیم و جرأت نشون دادن کارها و ایده‌های خودمون رو به دیگران داشته باشیم و از نقد و بررسی اونها نترسیم، میتونیم رشد کنیم. اگر تنها به تمرین کارهایی که در اونها مهارت دارید بپردازید، ریسک شکست خوردن در هیچ کار جدیدی رو نمیپذیرید و پتانسیل یک تجربه جدید رو از دست میدید. شکست خوردن به معنای اینه که ما در حال یادگیری موضوعی جدید هستیم. اما اگر نخواهید آسیب پذیری خودتون رو بپذیرید چی میشه؟ اگر آسیب پذیری خودتون رو نادیده بگیرید یا از اون ناآگاه باشید، بیشتر آسیب پذیر میشید. در مطالعه نشون داده شده که افرادی که خودشون رو در برابر نیروی وسوسه کننده تبلیغات آسیب پذیر نمیدونن، بیشتر از سایرین آماده پذیرش این تبلیغات هستند. شرکت کنندگانی که ادعا می‌کردند تبلیغات بر روی اونها تأثیری نداره، نسبت به کسانی که به تأثیرپذیری خودشون آگاه بودن، پاسخ بیشتری داده بودند. مشخصه که ما نباید با آسیب پذیری خودمون مقابله کنیم، بلکه در عوض باید اون رو به عنوان بخش اصلی از زندگی عاطفی خودمون به شمار بیاریم. آسیب پذیری در صورتی که به وجود اون اعتراف کنیم تبدیل به ابزاری مثبت در زندگیمون میشه. از طرف دیگه حس شرم شیوه رایجیه که از اون برای مقابله با آسیب پذیریمون استفاده میکنیم. بنابراین به جهت پذیرش آسیب پذیریمون باید نحوه خلاص شدن از احساس شرمندگی رو یاد بگیریم. میکرو شماره 6: با شناخت و بیان حس شرمندگیمون در برابر اون مقاوم میشیم و در عوض همدلی دیگران رو تجربه میکنیم. از اونجایی که احساس شرم ناشی از ترس آشکار کردن خوده، اون رو به راحتی با دیگران به اشتراک نمیذاریم. همه ما گاهی اوقات آرزو کردیم که زمین دهن باز کنه و ما رو ببلعه تا از دست نگاه‌های قضاوتگرانه دیگران و خنده و مضحکه اونها در امان باشیم. قال با حس شرمساری از عاملی که باعث شرمندگی ما شده دردناکتره. احساس شرمندگی واقعاً دردناکه. پس چطور میتونیم درمانی برای اون پیدا کنیم؟ صحبت کردن درباره حس شرمندگی باعث از بین رفتن قدرت اون میشه. در واقع به کلام آوردن حس شرمساری ما رو در برابر اون مقاوم میکنه. زیرا حس شرمندگی نیروی خودش رو از طریق صحبت نکردن درباره اون به دست میاره. یعنی هرچی کمتر درباره اون صحبت کنیم، کنترل بیشتری بر روی زندگی ما خواهد داشت. مشکل اینه که ما به طور طبیعی شرمندگیمون رو درون خودمون انبار میکنیم. شرمنده شدن حتی نیازی به حضور دیگران نداره، زیرا اکثر ما بدترین منتقد برای خودمون هستیم و همیشه بهونه‌ای برای خجالت کشیدن داریم. اما اگر نسبت به خودمون مهربون باشیم، نه تنها بدون اینکه آسیب ببینیم میتونیم تجارب شرمنده کننده خودمون رو تحمل کنیم، بلکه جسارت و شجاعت بیشتری برای مشارکت پیدا میکنیم. به بیان دیگه خودمون رو در برابر حس شرم ضد ضربه میکنیم. وقتی در برابر حس شرمندگی مقاوم بشیم، میتونیم در شرایطی که معمولاً احساس شرمندگی میکنیم همدلی دیگران رو احساس کنیم. از اونجایی که تنها زمانی شرمنده میشیم که از قضاوت دیگران در مورد خودمون میترسیم، با صحبت کردن در مورد حس خود با دیگران سدی در برابر این احساس به وجود میاریم. در نتیجه دیگران نیز نسبت به ترس‌ها و احساسات ما آگاه میشن و با ما همدلی میکنن و سپس میتونیم احساس شرمندگی رو با همدلی که دریافت کردیم جایگزین کنیم. همه ما وقتی با کسی صمیمانه صحبت میکنیم حس سبک شدن و آرامش عمیق رو تجربه میکنیم. وقتی دیگران ما رو درک میکنن مشکلات ما ناپدید میشن. صحبت کردن با دیگران سلاحی قدرتمند در برابر حس شرمساریه.
مقاوم شدن در برابر حس شرم گام اول در پذیرش آسیب پذیری خود و داشتن زندگی فعالتر همراه با ارتباطات بیشتره. اگر از اون چه هستیم رضایت داشته باشیم، جرأت پنهان نکردن آسیب پذیریمون رو به دست میاریم. طبیعیه که بخوایم خودمون رو ارتقا بدیم و بیشتر به دست بیاریم. این خواست نه تنها از نوعی حس رقابت طلبی ناشی میشه، بلکه از نیاز ما برای محافظت از خودمون در برابر آسیب‌ها سرچشمه میگیره. ما به خودمون میگیم اگر پولدار، موفق یا معروف بودیم، در برابر درد و ناامیدی ایمن میشدیم. به بیان دیگه پشت نیاز ما برای خواستن بیشتر امید به رهایی از آسیب پذیری نهفته است. اما در واقعیت نمیشه آسیب پذیری رو با پنهان کردن اون شکست داد. اکثر افراد به قدری از آسیب پذیری خودشون ناراحتن که سعی میکنن اون رو از دید دیگران یا حتی خودشون پنهان کنن. ما چگونه آسیب پذیریمون رو پنهان میکنیم؟ از طریق الگوهای رفتاری مانند کمالگرایی، دلشوره گرفتن در لحظات خوشحالی و از بین بردن هوشیاری خود با الکل و مواد مخدر. برای مثال همه ما در بعضی از لحظات به طور ناگهانی تصور کردیم که بعد از این خوشی‌ها اتفاق بدی قراره بیفته. بنابراین اون شادمانی رو بر خودمون زهر کردیم. ما این کار رو به جهت مقاوم کردن خود در برابر مصیبت خیالی انجام میدیم و اجازه نمیدیم در برابر حس شادیمون آسیب پذیر بمونیم. کمالگرایی نیز به همین شیوه عمل میکنه. ما به دنبال کمال و تعالی میگردیم تا از خود در برابر احتمال شکست محافظت کنیم. اما اگر به جای اینکه اجازه بدیم ترس ناکافی بودن بر ما غالب بشه، بپذیریم که کافی هستیم و داشته هامون نیز کافیه، میتونیم نقاب از چهره خودمون برداشته و آسیب پذیریمون رو آشکار کنیم. برای مثال به جای نابود کردن لحظات خوش با تجسم کردن اتفاقی بد، باید بپذیریم که ما لیاقت و ارزش لذت بردن از این لحظه شاد رو داریم. ما باید شکرگزار لحظات شاد زندگی خودمون باشیم، نه اینکه از یک تراژدی خیالی بترسیم. در نتیجه با راضی بودن از خود و داشته هامون میتونیم آسیب پذیریمون رو بپذیریم و خود رو از نقاب‌هایی که تنها کارشون آسیب زدن به ماست رها کنیم. بدون چنین نقاب‌هایی میتونیم خود واقعیمون رو ببینیم و اجازه بدیم دیگران نیز ما رو آنطور که هستیم ببینند. در قسمت بعد توضیح میدیم که چگونه ممکنه ترویج فرهنگ آسیب پذیری در محیط کار، مدرسه و خونه به نفع ما باشه. میکرو شماره 7: حاکم شدن جو شرمندگی در محیط کار یا مدرسه خطرناکه. همه ما استراتژی‌های انگیزشی شک برانگیزی رو شنیدیم که هدفشون ترغیب افراد به سمت دستیابی به اهداف مورد نظر اونها در مدرسه یا محل کاره. این استراتژی‌ها عبارتند از کارایی سنجی که در اون عملکرد فرد با معیارهای مشخصی سنجیده میشه و شرمنده و سرزنش کردن افراد که در اون نقاط ضعف یا شکست‌هاشون در معرض نمایش دیگران قرار میگیره. کارمندان برای گرفتن پاداش باید میزان فروش مشخصی داشته باشند. معلمان نمرات دانش آموزان رو با صدای بلند سر کلاس میخونن و دانشگاه‌ها تنها به نفرات برتر لیسانس اجازه ورود به دوره‌های فوق لیسانس رو میدن. اما هر کسی که در معرض تهدید شرمنده شدن در جمع قرار گرفته باشه، نسبت به تأثیرات خطرناکی که این روش بر روی بازدهی فرد داره آشناست. اولین اثر اینه که حس شرم منجر به عدم مشارکت افراد میشه. اگر مجبور به کار یا یادگیری در محیطی مبتنی بر شرم باشیم، از جایی به بعد دیگه جلوی احساساتمون رو میگیریم. زیرا احساس شرمندگی ارتباط ما رو با اطرافمون قطع میکنه. در نتیجه دیگه به اندازه قبل سخت کار نمی کنیم و یا ممکنه با استعفا دادن از کاری که داریم به طور کامل به مشارکت خود در یک محیط پایان بدیم.
دومین نتیجه احساس شرم در محیط‌های کاری و تحصیلی اینه که چنین عدم مشارکتی خلاقیت، ابتکار و یادگیری ما رو تهدید میکنه. چه در محیط کار و چه در مدرسه اگر میخواید ایده جدید و خلاقی به ذهنتون برسه یا راه حلی غیر عادی اما مؤثر برای مسئله‌ای پیدا کنید، باید 100% توان خودتون رو در کاری که انجام میدید سرمایه گذاری کنید. اگر به واسطه شرمندگی ارتباط خودتون رو نسبت به محیط و موضوعات قطع کنید، بی‌علاقه و منفعل میشید و نه تنها مشارکت نمی کنید، بلکه یادگیری و پیشرفتتون مختل میشه. البته که هیچ محیط کار یا مدرسه‌ای بدون خلاقیت و نوآوری نمیتونه عمل کنه. آیا میتونید مدرسه‌ای بدون خلاقیت رو تجسم کنید؟ یادگیری اساساً نیازمند تفکر مستقل و خلق سوالات، پاسخها و ایده هاست. خلاصه اینکه شما در مدرسه باید خلاق باشید. کسب و کارها نیز بدون نوآوری دوام نمیارن. اونها باید به طور مستمر محصول جدید تولید کنن و محصولات قدیمی خودشون رو با بازار همواره در حال تغییر منطبق کنن. همونطور که میبینید جو شرمندگی در محیط کار و مدرسه آسیب رسونه و نتایج معکوس داره. مشخصه که اگر شرکت‌ها و مدارس بخوان بازدهی خودشون رو حفظ کنن، باید مجموعه‌ای از استراتژی‌های انگیزشی جایگزین رو در پیش بگیرن، مثلا با تشویق پذیرش آسیب‌پذیری. میکرو شماره 8: مدیران در محیط‌های آموزشی، کاری و به طور کلی در اجتماع باید با تشویق افراد به پذیرش آسیب‌پذیری به جای حس شرمندگی مانع از عدم مشارکت افراد بشن. تغییر دادن الگوهای کلی در جامعه نیازمند اونه که هر کدوم از افراد به نوبه خود گام اول رو بردارن. کارفرمایان یا مدیران تاثیرگذار، معلمان و والدین همگی میتونن نقش خودشون رو در معرفی فرهنگ آسیب‌پذیری به جامعه ایفا کنن. نشانه‌های فرهنگ شرمساری رو میشه در تمام محیط‌های کاری و آموزشی مشاهده کرد. مثلا ممکنه درباره مواردی شنیده باشید که در اون اشتباهات کارمندان در دفتر کار در معرض نمایش سایر کارمندان گذاشته شده و یا از شیوه‌های دیگری برای تحقیر کارمندان در محیط کار استفاده میشه. با این حال این الگوهای رفتاری رو میشه به گونه‌ای تغییر داد که افراد به پذیرش آسیب‌پذیریشون تشویق بشن. چنین فرهنگ باز و روشنی نسبت به پذیرش آسیب‌پذیری میتونه با مشکلات ناشی از حس شرمندگی مقابله کنه و اگر ما بیاموزیم که با آسیب‌پذیری خودمون کنار بیایم، میتونیم همین ارزش‌ها و مفاهیم رو به محیط کار، مدارس و خانواده هامون منتقل کنیم. قدرت پذیرش آسیب‌پذیری در سطح حرفه‌ای و اجتماعی در دستان مدیرانی نهفته است که در موقعیت‌های تاثیرگذاری قرار دارند و با انجام اون میتونن ارزش‌های انسانی جدیدی رو در محیط کار و تحصیل القا کنند. برای مثال اگر سرپرست قسمتی از سازمان هستید، اونگاه نسبت به سایر کارمندان بیشتر امکان تغییر الگوهای رفتاری و مقابله با حس شرمساری رو دارید. در ضمن به نفع شماست که این کار رو انجام بدید، زیرا موفقیت واحد شما و در نتیجه موفقیت خود شما در ارتباط با تغییراتی که شما اون رو اعمال می‌کنید. به علاوه اگر شما به عنوان فردی تاثیرگذار مشکلاتی که با اونها روبرو هستید رو بیان کنید یا از دیگران کمک بخواید، فضایی قابل اعتماد می‌سازید که در اون آسیب پذیری ناپسند به شمار نمیاد، بلکه در عوض باعث ارتقای فضای آموزشی و کاری میشه. محیط کار، خانواده و مدرسه همه از عوارض حس شرمساری و عدم مشارکت آسیب می‌بینند. اما میشه با فرهنگ ارزش‌گذاری بر خود و پذیرش آسیب‌پذیری این عوارض رو برطرف ساخت. میکرو شماره 9: تربیت فرزندان در محیطی عاری از شرم به اونها کمک میکنه ارزش وجودی خودشون رو درک کنن. ما والدین بهترین ها رو برای فرزندمون میخوایم.
بنابراین اگر میخوایم در زندگیشون با دیگران مشارکت داشته و ارتباط برقرار کنن، باید اصول زیربنایی ارزش وجودی و آسیب پذیری رو بیاموزیم و به فرزندانمون نیز آموزش بدیم. اولین قدم اینه که باید توجه داشته باشیم که کودکان حس شرم رو به شکل یک ضربه روحی تجربه میکنن. رویدادهای شرم‌آوری که در ابتدای دوران کودکی اتفاق میفته نه تنها در سنین پایین بر روی اونها تأثیر میذاره، بلکه مابقی عمر نیز اونها رو رنج میده. به دفعاتی که در دوران کودکی خود احساس شرمندگی کردید فکر کنید. آیا اون خاطرات هنوز در ذهن شما زنده‌اند؟ از طرف دیگه اگر کودکان شرمساری رو تجربه نکنن، احساس ارزشمند بودن میکنن، زیرا بی قید و شرط دوست داشته میشن و احساس تعلق خاطر میکنن. خانواده باید مکانی باشه که در اونجا بتونیم خود حقیقیمون باشیم. برای اینکه فرزندانمون با احساس شایستگی عمیقی بزرگ بشن و بدونن که به اندازه کافی خوب هستند، نیاز به خونه‌ای دارن که محیط اون عاری از شرمه. اگر اونها توسط اعضای خانواده خودشون بدون قید و شرط دوست داشته بشن، راحت تر میتونن عشق ورزیدن به خود رو یاد بگیرن. دقیقاً به همین علته که ما به عنوان والدین باید به فرزندانمون یاد بدیم که چطور با حس شرمساری مقابله کنن و این کار رو از طریق مشارکت کردن با اونها و نیز با پذیرش ارزش وجودی خودمون میتونیم انجام بدیم. ایجاد چنین محیطی نیازمند اینه که والدین سرمشق فرزندان خودشون باشن و به جای اینکه اونها رو نصیحت کنن، نسبت به ارزش‌ها و هنجارهایی که میخوان فرزندانشون از اونها بیاموزند متعهد باشند. در این صورت محیطی باز و پایدار رو برای رشد فرزندانشون فراهم میکنن. به زبان ساده، اگر والدین بخوان فرزندان رو با ارزش وجودیشون آشنا کنن، ابتدا باید ارزش وجودی خودشون رو بپذیرن. هیچ فرزندی نمیتونه خصیصه‌ای که والدین اون نداره به ارث ببره. این اصول تربیتی یعنی مشارکت داشتن و ایجاد فرهنگ ارزش نهادن به خود به جای شرمساری بخشی از یک تصویر بزرگتره. اگر این اصول رو در زندگی روزمره خود اعمال کنید، شما و اطرافیانتون، دوستان، خانواده و همکاران همگی از اون سود میبرید و زندگی بهتری رو تجربه میکنید. میکرو شماره 10. سخن پایانی. پیام کلیدی این کتاب اینه که برای داشتن یک زندگی عاری از حس شرم باید عشق ورزیدن بی قید و شرط به خود رو بیاموزیم و در هنگام برخورد با دوستان، اعضای خانواده و همکاران به حس ارزش وجودی خودمون تکیه کنیم. در این صورت جرأت آسیب پذیر بودن رو پیدا می کنیم، زیرا شکست و طرد شدن نمیتونه خدشه‌ای بر حس ارزش وجودی ما وارد کنه. ما با پذیرش آسیب پذیری خودمون، با ابزار احساسات و مشارکت کردن میتونیم رابطه عمیق‌تری با دیگران ایجاد کنیم و زندگی شخصی و کاری خودمون رو ارتقا بدیم.